درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت پدر عمر گرامی هستم با 61مین برنامه از مجموعه شاهنامه با هومر آبرامیان که 17مین برنامه از 17مین بخش از داستان سیاوش است. میریم پیش پدر عمر گرامی. هومر جان درود بر شما. بیزارم از خدای تو و کسب و کار تو و از گند مغزت از دهن گند بار تو. مرگ خرافه پروریت آرمان ماست، چون در ستیز باخرد گذرد روزگار تو. الله توست ماکر و جبار و منتقم، زان است خوی تو پلید و فریب است کار تو. دامان دانش و افق بینش تو نیست بیش از حدیث و فقه نجاست شمار تو. کالای پرفروش تو زنبارگی است شیخ، همخوابگی به پشت شتر هم نه عار تو. گر سر ز لای خشتک مردم برون کنی، بینی که جز لجن نکند کس نثار تو. از خطعه امام دروغ گوی حیله گرت شد ملتی به خواسته خود شکار تو. تنها به مرگ تو رهد او از جزام دین، بهبود اوست در نبودن ایل و تبار تو. تا که جهان به خون نکشی از جنون زنیم، آتش به دین نحس ولایت مدار تو. زان پس به عشق روز خوش سرزمین من، جشنی بپا کنیم و دو نفرین نثار تو. با درود و آفرین بر تو افشین بسیار گرامی و با درود و آفرین بیشتر و هم میهنان بسیار ارجمندم، به ویژه جوانان دانش‌پژوه که خواهان دانستند، و با سپاس از گردانندگان تلویزیون گردآفرید برای پخش و بازپخش این رشته گفتارها. سروده ای را که در سرآغاز سخن ارمغانتان کردم از یار گرانمایه‌ام دکتر فریدون آبتین بود. درود میگویم به شما دکتر آبتین گرامی. داستان سیاوش را تا به آنجا پی گرفتیم که پس از شگفت‌کاری هایی که سیاوش در بازی چوگان از خود به نمایش گذاشت، افراسیاب از او خواست که روزی را با هم در شکارگاه بگذرانند. سیاوش در شکارگاه نیز آنچنان هنرها از خود به نمایش گذاشت که همه سران سپاه و پهلوانان توران زمین زبان به ستایشش گشودند. بگفتند یکتر همه انجمن که اینت سرافراز شمشیر زن. سیاوش همیدون به نخچیر گور، همی تاخت و افکند در دشت شور. به غار و به کوه و به هامون بتاخت، به شمشیر و تیر و به نیزه بساخت. به هر جای بر یکی توده کرد، سپه را ز نخچیر آسوده کرد. از آن جایگه سوی ایوان شاه، همه شاد دل برگرفتند راه. سپهبد چو شادان بودی چه دژم، به جز با سیاوش نبودی به هم. ز جهن و ز گرسیوز و هر که بود، به کس راز نگشاد و شادان نبود. مگر با سیاوش بودی روز و شب، از او برگشادی به خنده دو لب. بر این گونه 1 سال بگذاشتند، غم و شادمانی به هم داشتند. تا اینجا را با هم خواندیم و بررسی کردیم. اکنون می‌پردازیم به دنباله داستان. سیاوش یکی روز و پیران به هم نشستند و گفتند هر بیش و کم. بدو گفت پیران کز این بوم و بر، چنانی که باشد کسی برگذر. تو انگاری نمیتوانی به این سرزمین دل ببندی و توران زمین را خانه خوب خود بدانی. رفتارت رهگذران ناپایدار را ماند، ولی نباید چنین باشی. بدین مهربانی که بر توست شاه، به نام تو خسبد به آرامگاه. چنان دان که خرم بهارش تویی، نگارش تویی، همگسارش تویی. بزرگی و فرزند کاووس شاه،
سر است بس هنرها کشیده به ما. پدر پیر شد تو برنادلی، نگر تازه تاجی که این نکسلی. به ایران و توران تویی شهریار، ز شاهان یکی پرهنر یادگار. چرا میگوید به ایران و توران تویی شهریار؟ برای اینکه کیکاووس پیر شده و روزهای زیادی نخواهد داشت. خواه ناخواه تخت و تاج پادشاهی ایران زمین را برای یگانه فرزند خود که سیاوش است وا خواهد گذاشت. از این سو افراسیاب هم چنان دلباخته سیاوش است که جز او کسی را سزاوار پادشاهی توران زمین نمی‌داند. افراسیاب هم پیر شده و زمان درازی پیش رو ندارد. پس تاج و تخت پادشاهی هر دو کشور در انجام به سیاوش خواهد رسید. نبینمت پیوسته خون کسی، که جا داردی مهر بر تو بسی. شوربختانه در اینجا خویشاوند خونی نداری. این سخنی است که پیران میگوید به سیاوش که تو در اینجا خویشاوند خونی نداری تا به او دل ببندی و پایبند او شوی. شاید از این روز که همانند رهگذران زندگی میکنی، نمانند یک ماندگار. ز توران سزاوار و انباز تو، نیابم کسی نیست دمساز تو. برادر نداری نه خواهر نه زن، چو شاخ گلی بر کنار چمن. یکی زن نگه کن سزاوار خیش، از ایران بنه درد و تیمار خیش. همه درد و اندوهی که از ایران داری را زمین بگذار و آسوده دل باش. پس از مرگ کاووس ایران تو راست، همان تاج و تخت دلیران تو راست. بنه دل بر این بوم و جایی بساز، چنان چون بود در خور کام و ناز. یکی زن نگه کن سزاوار خیش، از ایران منه در دو تیمار پیش. یکی زن نگه کن یعنی زنی را در نگر بگیر، زنی را برای خود برگزین. پس از مرگ کاووس ایران تو راست، همان تاج و تخت در ایران تو راست. پس پرده شهریار جهان 3 ماه هست با زیور اندر نهان. 3 تا ماه رخسار در خانه شهریار هست، در خانه افراسیاب. که گر ماه را دیده بودی براه، از ایشان نبرداشتی دیده ماه. اگر ماه آنها را میدید، از آنها دیده بر نمی داشت. یعنی یکی از دیگری زیباتر. 3 اندر شبستان گرسیوزند. 3 دختر دیگر در خانه گرسیوز برادر افراسیاب که از مام و از باب با پروزند، یعنی دارای تبار خوب هستند از هر دو. نبیره فریدون و فرزند شاه که هم تاج دارند و هم جایگاه. ببینید، برای اینکه تورانیان رو ترک ننامیم سخن روشن‌تر از این نمی شود. پیران سردار بزرگ توران دختران افراسیاب و دختران گرسیوز را نبیره فریدون می نامد. از این سو خود سیاوش هم نبیره فریدون است. پس هر دو از یک تبار و از یک خاندانند، نه از 2 نژاد ستیهنده با یکدیگر. اگر ستیزی در کار است یعنی ایران و توران بر سر سرزمین‌های بهتر و شیوه زیست بهتر است، نه 2 تبار ستیهنده. پیران نشانی 3 تن از دختران افراسیاب و 3 تن از دختران گرسیوز را به سیاوش می‌دهد و هر یک را زیباتر از دیگری می‌شمارد و سیاوش را به گزینش یکی از این شاه دختهای نازنین برمی‌انگیزد. بر ایشان نگه کن دلت رهنمون، که پیوسته شاه گردی به خون. پس پرده من 4 خورد، خود من هم 4 دختر کوچک دارم. چو باید تو را بنده باید شما. خب در روشنی پیداست که من خود هم 4 دختر زیبا دارم که سن و سال کمتری دارم. از ایشان جریره است مهتر بسار. جریره
از هر 4 دختر من بزرگتر است، که از خوب رویان ندارد همال. یکی دختری هست آراسته، چو ماه درخشنده با خواسته، یعنی دارایی بسیار. نخواهد کسی را که آن رای نیست، به جز چهره شاهش دلارای نیست. یعنی هر مردی را به همسری نمیپسندند جز کسی مانند تو را. ز خوبان جریره است انباز تو. انباز یعنی شریک، دوست، همدم، همراه، همسنگ، هم ارج. بود روز رخشنده دمساز تو. اگر رای باشد تو را بنده ایست، به پیش تو اندر پرستنده ایست. سیاوش بدو گفت دارم سپاس، مرا همچو فرزند خود میشناس. ز خوبان جریره مرا در خور است، که پیوندم از خان تو بهتر است. خان در اینجا یعنی خانه، خاندان، تبار. مرا او بود نازش جان و تن. نازش یعنی سربلندی. گوید جریره مایه سربلندی من خواهد. نخواهم جزو کس از این انجمن، یعنی از میان مردم سرزمین توران، از این انجمن یا انجمن رو میتوانیم بگوییم این خاندانهایی که برشمردی، خاندان خود افراسیاب، خاندان گرسیوس و خاندان خود تو، این رو هم میتوانیم بگوییم این انجمن. از میان این انجمنی که به من نمایاندی، من کسی را جز جریره نمیپسندم. نخواهم جزو کس از این انجمن، سپاسی نهادی زین همی بر سرم، که تا زنده ام سر بدان بسپرم. میان من از میان همه دختران توران زمین، جریره دختر تو را به همسری برمیگزینم و تا پایان زندگی سپاسگزار مهر پدرانه تو خواهم بود. پس آنگاه پیران ز نزدیک اوی، سوی خانه خویش بنهاد روی. چو پیران ز پیش سیاوش برفت، به نزدیک گلشهر تازید تفت. گلشهر نام همسر پیران است، مادر جریره، که مادر زن آینده سیاوش خواهد شد. این هم نشانه دیگری از همخاندانی ایران و توران، که نام همسر بزرگ پهلوان توران گلشهر است، نام زیبای ایرانی. بپرسید گلشهر که این نام جوی، چرا ای تو شادان بدین سال بگوی. چه شده است این همه شادمانی؟ بدو گفت پیران که ای نیک زن، شدستم سرافراز بر انجمن. در میان همه بزرگان توران زمین من سرافراز شدم. چگونه نباشم امروز شاد، که داماد ما شد نبیره قباد. بدو گفت کار جریره بساز، به فرد سیاوخش گردن فراز. کار جریره بساز یعنی او را به شایستگی بیارای، او را به شایستگی آماده رفتن به خانه شویش کن. بیاورد گلشهر دخترش را، نهادش همان بر سر افسرش را. به دیبا و دینار و زر و درم، به بوی و برنگ و به هر بیش و کم. بیاراست او را چو خرم بهار، فرستاد در شب بر شهریار. مرو را بپیوست با شاه نو، نشاند از بر گاه چون ماه نو. ندانست کس گنج او را شمار، همان تخت زرین گوهرنگار. سیاوش چو روی جریره بدید، خوش آمدش خندید و شادی گزید. همی بود با او شب و روز شاد، نیامد ز کاووس بر دلش یاد. بر این نیز چندی بگردید چرخ روزگار، سیاوخش را بد ز نیکیش برخ. برخ یعنی بهره. سیاوش از نیکیهای درون و برون جریره و فروزه های پیدا و ناپیدای او بهره‌های بسیار بود. به خوشبختی رسید، داماد خوشبخت و مرد خوشبختی شد. ورا هر زمان پیش افراسیاب، فزونتر بودی
ارزش و جاه و آب. آب در اینجا یعنی بالامندی، ارجمندی، بالایی. واژه آب تنها آن نوشیدنی نیست. آب چمهای بسیار گوناگون دارد، یکی هم بالامندی و اعتبار و ارزش است. فزونتر بودی ارزش و جاه و آب. آب او، آبروی او، بالامندی او هر روز نزد سیاوش، افراسیاب فزونتر میشد. خب میرسیم به دومین همسر سیاوش. نکته بسیار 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 شایان ژرف‌نگری است این بخش از داستان سیاوش. یکی روز پیران پرهیزگار سیاوش را گفت: ای شهریار، تو دانی که سالار توران سپاه ز اوج فلک بر فرازد کلاه. آماج از سالار توران سپاه همان افراسیاب است. میگوید تو میدانی که افراسیاب با داشتن فرزندی مانند تو خود را در بالاترین گامه خوشبختی میپندارد و میبیند. ز اوج فلک بر فرازد کلاه یعنی از داشتن فرزندی مانند تو آنچنان شادمان است که خود را بر فراز آسمان ها میبیند. شب و روز روشن روانش تویی، دل و جان و هوش و توانش تویی. چو با او تو پیوسته خون شوی، از این پایه هر دم به افسون شوی. اگر تو پیوند خونی پیدا کنی با افراسیاب، آنگاه امید او بر تو بیشتر خواهد شد. بباشد امیدش به تو استوار، که خواهی بودن پیش او پایدار. اگر چند فرزند من، دختر من خویش توست، همسر توست، مرا غم ز بهر کم و بیش توست. اگرچه دختر من همسر توست، ولی من در اندیشه آینده تو و خوشبختی هر دو کشور ایران و تورانم. میخواهم راهی را برگزینم که از این پس هرگز میان دو کشور ایران و توران جنگی در نگیرد و خون جوانی بر زمین ریخته نشود. در اینجا فردوسی بزرگ ما را با بینش و منش و کنش پیشینیانمان آشنا می‌سازد. این مرد بزرگ پیران که نامدارترین پهلوان و پس از افراسیاب بلند پایگاه ترین مرد توران زمین است، پیش از آنکه و بیش از آنکه در اندیشه خوشبختی و بهروزگاری دخترش باشد، در اندیشه خوشبختی و بهروزگاری مردم دو سرزمین ایران و توران است. دبیرهای فریدون. این بزرگترین آموزه است که همیهنانم پیشینیان ما برای سیاست پیشگان روزگار ما به یادگار گذاشتند. نگاهی به پیرامون خود بیاندازیم و از خود بپرسیم کدام یک از کنشگران سیاسی امروز ما آماده اند که برای بهروزگاری مردم ایران ایده های سیاسی خود را زیر پا بگذارند. بهروزگاری مردم ایران را بر ایده های سیاسی خود برتری دهند. کدامشان آمدن که برای خوشبختی و بهروزگاری مردم ایران از سود خود یا گروه خود یا انجمن خود یا حزب خود چشم بپوشند؟ آیا پیروان مذهب شیعه این اندازه بهمنشی دارند که در راه آسایش و بهزیوی مردم پیروان ابوبکر و عمر و عثمان و عایشه را در همه میدانهای زندگی با خود برابر بشمارند؟ آیا کمونیست های پشت به میهن کرده و پشت به ارزش های مردمی کرده کمترین بویی از این فرهنگ جوانمردی و جوانزنی برده اند که در راه سربلندی کشور و شادزیوی مردم سرزمین خود از ایده های پست و ایران برباده خود چشم بپوشند؟ کدام یک از کنشگران سیاسی ما از چنین فرهنگ والایی برخوردار؟ با دلیلی میگویم هیچ کدام. اینجاست که میگوییم شاهنامه شاه نامه هاست، چرا که تنها در این گرامی نامه است
که ما با منش والای پیشینیانمان آشنا میشویم. میگوید اگرچه جریده است پیراسته، از این انجمن مرد تو را خواسته تو همین بود که تو او را برگزیدی، ولی چون من تو را آن سزاوارتر این است که از دامن شاه جویی گوهر، که داماد شاه بشوی. یعنی شایسته تر آن است که تو از دختران افراسیاب یکی را به همسری برگزیدی، پیوند خونی با پادشاه توران پیدا کنی. فریگیس بهتر ز خوبان او، نبیدی به گیتی چنان موی و روی. نام دختر افراسیاب که به زودی همسر سیاوش و نازنین عروس ما ایرانیان خواهد شد، گاه فرنگیس و گاه فریگیس آمده که هر دو گویش درست و هر دو زیباست. به بالا ز سرو سهی بهتر است، ز مشک سیه بر سرش افسر است. رخش را توان کرد نسبت به ما. حالا پدرزن سیاوش نشسته است دختر دیگری را می ستاید نزد دامادش که تو او را به همسری برگزید. چرا؟ نه برای خوشباشی های شبانه و روزانه، برای پیوند خونی میان دو ملت ایران و توران، برای پایان بخشیدن به جنگ های پایان ناپذیر، که خونی از جوانان دو سرزمین بر زمین ریخته نشود، مادران بیش از این در سوگ فرزندان خود ننشینند. این آن کار بزرگی است که پیران میکنه. میستاید دختر افراسیاب را، فرنگیس را، از داماد خود. رخش را توان کرد نسبت به ماه، اگر ماه دارد دو زلف سیاه، یعنی برتر است از ماه، چون ماه با همه زیبایی دو زلف سیاه مانند دو زلف سیاه فرنگیس ندارد یا فریگیس. هنرها و دانش ز دیدار بیش، خرد را پرستار دارد به پیش. یعنی تنها زیبایی نیست، زیبایی چه روی و موی و اینها نیست، بلکه خرد را پرستار دارد به پیش. راستینگی سخن پیران در ستایش از فرنگیس را در آینده خواهیم دید. آنچه میگوید درست میگوید. فرنگیس عروس ما ایرانیان دختری است بسیار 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 شایسته و خوشا که این پدر پیران داماد خود که ایرانی است سیاوش ما را برانگیخت که با او زناشویی کند و چه کار خوبی کرد. از افراسیاب ار بخواهی رواست، چون نوبت به کشمیر و کابل کجاست. کشمیر و کابل در اینجا نمادی از سراسر جهانند. میگوید در کران تا کران جهان دختری به زیبایی و نیکسرشتی و خردمندی فرنگیس نخواهی یافت. شود شاه پرمایه پیوند تو، درخشان شود فر و اورند تو. اورند همان اورنگ و فر و شکوه است. میگوید اگر فرنگیس را به همسری برگزینی، فر و شکوه و بزرگی تو در کران تا کران جهان تابیدن خواهد گرفت. چو فرمان دهی من بگویم بدو، اگر تو به من فرمان بدهی من میروم به خواستگاری. من بگویم بدوی، بجویم بدین نزد او آبروی. او افراسیاب را میگوید. سیاوش به پیران نگه کرد و گفت که فرمان یزدان نشاید نهفت. اگر آسمانی چنین است رای یا رای، اگر رای آسمان، رای سرنوشت، اندیشه نیک تو چنین است، اگر آسمانی چنین است رای، کسی را به راز فلک نیست پای. دمم با جریده که بود دسترس، بهایت نخواهم جزو هیچ کس. من با جریده دختر تو بسیار خوشبختم، جزو
هیچ کس دیگری را نمیخواهم. ببینید والامندی این جوانمرد ایرانی را. پدر زن آمده است، او را برمیانگیزد که بیا با زیباترین دختر جهان که فرنگی است، دختر افراسیاب است، زناشویی کن، داماد پادشاه خواهی شد، جانشین او خواهی شد. میگوید سرنوشت هر چی که باشد من میپذیرم، ولی دمم یعنی نفسم با جریره که بود دسترس بهایت، نخواهم جزو هیچ کس. دمم یعنی نفسم با جزیره بسیار خوشتر خواهد بود تا با دیگر دختران افراسیاب. اگر فرمان سرنوشت این است، آنچه را که باید به فرجام رسد. ولی من آماج از واژه سرنوشت به باور من میتوانیم بگوییم آنچه برای بهزیوی مردم دو سرزمین ایران و توران، آنچه را که تو پنداری به پدر خود، به پدر زن خود که جای پدر اوست اکنون پیران، میگوید آنچه را که تو بهتر میدانی همان را انجام بده. ولی من دمم نفسم با جریره بسیار خوش است، هیچ نیازی به دختر دیگری ندارم، همسر دیگری ندارم، نه در بند گاه هم نه در بند جاه. ببینید نه جاه میخواهم نه گاه یعنی تاج و تخت و اینها، پایگاه. نه در بند گاه هم نه در بند جاه، نه خورشید خواهم نه روشن کلاه تاج درخشان پادشاهی نمیخواهم. بسازیم با هم به نیک و به بد، من و جریره همسرم بسازیم با هم به نیک و به بد، نخواهم جزو گر به من بد رسد. دو گفت پیران که من کار اوی بسازم، تو بگذار و تیمار اوی. این کارها رو به من واگذار، من خودم همه کارها رو سر و سامان خواهم باشید. ببینید آماج پیران، این مرد بزرگ، این پهلوان نامدار توران زمین، این مرد خردمند چگونه نگاه میکند به ارزش‌ها. او در اندیشه خود، در اندیشه خاندان خود، در اندیشه دختر خود نیست. او در اندیشه هزاران هزار جوان ایرانی و تورانی است که در جنگ‌های بیهوده خونشان بر زمین ریخته می شود و پدران و مادران در سوگشان می نشینند. می خواهد به این خونریزی‌های بیهوده پایان بخشد با یک پیوند زناشویی میان پسر پادشاه ایران و دختر پادشاه توران. می خواهد نقطه پایان بگذارد بر این همه خونریزی‌های بیهوده. من او را بدین کار خستو کنم. خستو یعنی اعتراف کننده، کسی که به انجام کاری اعتراف می‌کند. ولی در اینجا به چم سازگاری و همراهی است. میگوید من او را با انجام این زناشویی همراه خواهم ساخت. نگران نباش، کار را به من واگذار. به فرمان او رخ بدین سو کنم. در این است ناکام بهبود تو، زیان من است این ولی سود تو. سیاوخش گفت ای خردمند پیر، اگر بود خواهد سخن ناگزیر، تو دانی چنان کن که کام تو است، چو گردون گردنده رام تو است. اگر من به ایران نخواهم رسید، نخواهم همی روی کاووس دید، چو دستان که پروردگار من است، تهمتن که خرم بهار من است، چو بهرام و چون زنگی شاوران، جز این نامداران و گنداوران، چو از روی ایشان بباید برید، به توران همی جای باید گزید. پدر باش و این کدخدایی بساز. کدخدایی در اینجا یعنی دامادی. پدر باش و این کدخدایی بساز، مگو این سخن با زمین جز براز. هر آنچه را که خودت درست میاندیشی انجام بده. برای اگر چنین است که من در آینده کاووس رو نخواهم دید، آموزگار بزرگم رستم تهمتن رو نخواهم دید، دوستان خوبم رو نخواهم دید، از این رو هر آنچه را که تو بهتر میشناسی همان را انجام بده. اگر بخت باشد مرا
نیکخواه، همانا دهد ره به پیوند شاه. همی گفت و مژگان پر از آب کرد، می گرید همی برکشید از جگر باد سرد. باد سرد رو گفته بودم، یعنی آه کشیدن. سیاوش می داند که از این پس هرگز پدر و سرزمین پدری را نخواهد دید. آموزگار بزرگ خود رستم دستان را نخواهد دید. یاران دلبندش مانند بهرام و زنگه شاوران را نخواهد دید و ناگزیر است به سرنوشت خود تن دهد و برای همیشه در سرزمین توران مانش گزیند. بدو گفت پیران که با روزگار بسازد خرد یافته مرد کار. سخن بسیار بسیار گرانمایه است. این سخن فردوسی است که از دهان پیران میگوید. بدو گفت پیران که با روزگار بسازد خرد یافته مرد کار. یعنی در زندگی آدمی رخدادهای بسیار نیک و بد پیش میآید، ولی مرد خرد یافته یا زن خرد یافته، آدم خرد یافته هرگز تسلیم نمی شود، هرگز نومید نمی شود، هرگز از پیکار دست بر نمی دارد. بسازد خرد یافته مرد کار. نیابی گذر تو ز گردان سپیر، که از روی است آرام و پرخاش و مهر. به ایران اگر دوستان داشتی، به یزدان سپردی و بگذاشتی. نشست و نشانت کنون ایدر است، سر تخت ایران به بند اندر است. ایدر یعنی اینجا. و سر و تخت ایران به بند اندر است یعنی تاج و تخت پادشاهی ایران در دست دیگری است، نه در دستان تو. تو پادشاه ایران نیستی، خواه ناخواه اینجا ماندگار خواهی شد. امروز تا برسیم به فردا. بگفت این و برخاست از پیش اوی، چو آگاه گشت از کم و بیش او. به شادی بیامد به درگاه شاه، فرود آمد و برگشادند راه. همی بود بر پیش او یک زمان، بدو گفت سالار نیک و گومان، که چندین چه باشی به پیشم بپای، چه خواهی بگیتی چه آمد رای. پیران دیر زمانی در پیشگاه افراسیاب بر پا ایستاده و از هر دری سخن بیهوده میگوید. افراسیاب با شناختی که از رفتار و منش پیران دارد میداند که پیران سخنی و خواهشی دارد. سرانجام میپرسد مرد چرا ایستادی؟ چه میخواهی؟ خواهانی چیستی؟ آنچه را که در دل داری زبانی کن، بگو. سپاه و زر و گنج من پیش توست، مرا سودمندی به کم بیش توست. کسی کو به زندان و بند من است، گشادنش در دو گزند من است. ز خشم و ز بند من آزاد گشت، ز بهر تو پیکار من باد گشت. یعنی اگر زندانی داشته باشیم و اون زندانی دشمن خونی من باشد، اگر تو بخواهی که آزاد بشود من آزادش خواهم کرد. ز بهر تو پیکار من باد گشت، یعنی من هیچ در برابر خواسته های تو پایداری نخواهم کرد، با تو پیکار نخواهم. هر چه میخواهی بگو. چه میخواهی؟ چرا ایستادی؟ میداند که سر پا ایستادن پیران و سخن بیهوده گفتن در پیش خواسته ای هست. ز بسیار و اندک چه خواهی بخواه، ز تیغ و ز مهر و ز تخت و کلاه. مهر، اگر پادشاهی مهر خودش را به کسی میداد یعنی او را نماینده خود داشت در همه زمین ها. هر چه میخواهی، تخت و تاج و کلاه و مهر، هر چه میخواهی. خردمند پاسخ چنین داد باز، که از تو مبادا جهان بی نیاز. نیاز من از خواهش خیش نیست، برای خود چیزی نمیخواهم. کس از مهتران تو درویش نیست، مرا خواسته هست و گنج و سپاه. به بخت تو هم تیغ و هم تاج و گاه. خواسته دارایی است، من دارایی بسیار دارم. ز بهر سیاوش پیامی دراز،
رسانم به گوش سپهبد دراز. دراز یعنی کسی دیگری نمیخواهم بشنود این سخن که تنها میان من و تو و سیاوش خواهد بود. مرا گفت با شاه ترکان بگوی. ببینید اینجا باز واژه ترکان آمده است برای افراسیاب که درست نیست. این یک لغزشی بود که پیش از فردوسی هم در بینش ایرانیان پدید آمد و شوربختانه به شاهنامه راه یافت. من پیاپی میکوشم این را به جوانان خوب ایران بگویم که تورانیان ترک نیستند، ولی در اینجا خب آمده است. مرا گفت با شاه ترکان بگوی که من شاددل گشتم و نامجوی. بپروردیم چون پدر در کنار، همه شادی آورد بخت تو بار. کنون همچنین کت خدایی بساز، به نیک و بد از تو نیم بی نیاز. کت خدایی گفته بودم یعنی دامادی، مرا داماد خود کن. پس پرده تو یکی دختر است، که ایوان و تخت مرا در خور است. فرنگیست خواند همی مادرش، شوم شاد اگر باشم اندر خورش. بدین شیوه فرنگیست را از افراسیاب برای سیاوش خواستگاری میکنه، ولی پاسخ افراسیاب وارون آن چیزی است که پیران میپنداشت و شاید ما هم میپنداشتیم که افراسیاب بیدرنگ خواهد گفت بسیار خوب، ولی نمی کند، نمیگوید بسیار. پراندیشه شد جان افراسیاب. اندیشه در اینجا فکر نیست، غم است. پراندیشه شد جان افراسیاب، چون این گفت با دیده کرده پرآب، با چشمانی اشکریست. ببینید افراسیاب پادشاه توانمند توران زمین با چشمانی گریان پاسخ میداد به توران که من راندم پیش از این داستان، نبودی بران گفته هم داستان. من این سخن را پیشتر هم به تو گفته بودم ولی تو نپذیرفتی، با من هم داستان نشدی. چون این گفت با من یکی هوشمند، که جانش خرد بود و رایش بلند. یک مرد هوشمندی، رایزن هوشمندی با من چنین گفت که ای دایه بچه شیر نر، چرنجی که جان هم نیاری ببر. یک مرد خردمند و هوشیار به من گفته بود که چرا این چنین در دایگی یک بچه شیر نر میکوشی. بچه شیر نر آماجش همین سیاوش است، فرزند ما ایرانیان در توران. چرا این چنین در دایگی یک بچه شیر نر میکوشی و خود را گرفتار رنج و سختی میکنی؟ بکوشی و او را کنی پرهنر، یعنی همه توانمندی ها را به او آموزش میدهی، او را کنی پرهنر. تو بیبر شوی چون وی آید ببر. بر همون میوه است. تو بیبر شوی چون وی آید ببر. تو در پرورش این بچه شیر نر میکوشی، ولی هنگامی که درخت او به بار نشست، درخت بخت تو خواهد خشکید و برابر از دست خواهد داد. همه رنج هایی که برای توران کشیده ای در همه این سالها برباد خواهند رفت. نخستین که آیدش نیروی جنگ، همان پروراننده آرد به چنگ. و دیگر که از پیش گنداوران، ز کار ستاره شمر بخردان. شمار ستاره به پیش پدر، از این رانده بودند سر تا به سر. رانده بودن یعنی بیشتر گفته بودند، گزارش کرده بودند که از تخمه تور و از کیقباد، یکی شاه سر برزند پر زداد. ببینید خودش را از تخمه تور و سیاوش را از تخمه کیقباد، پدر کیکاووس و پدر بزرگ سیاوش میداد. مرا با نبیره شگفتی بسی، نمودی همی کار دیده کسی. نبیره در اینجا همان نوه است. میگوید به من گفته بودند پیشگویان، ستاره شناسان، بخردان، موبدان به من گفته بودند که از تبار من
و از تبار کیقباد، یعنی از دختر من فرنگیس و سیاوش نوه کیقباد فرزندی زاده خواهد شد که سر و گنج و تخت و سپاه مرا، همان کشور و بوم و گاه مرا، شود از نبیره سراسر تباه، یعنی نوه خودم که فرزند فرنگیس خواهد بود، زندگی من و کشور من تباه خواهد شد. همان کشور و بوم و گاه مرا، شود از نبیره سراسر تباه. ز دستش نیابم به گیتی پناه، بگیرد همه سر به سر کشورم، ز کارش بد آید همی بر سرم. کنون باورم شد که او این بگفت، تا این دم که تو نیامده بودی به خواستگاری دخترم برای سیاوش، باور نمی کردم این سخن، ولی اکنون که آمدی و این رو دخترم رو از من خواستگاری کردی برای سیاوش، باورم شد که آنچه را به من گفته بودند درست گفته بودند. کنون باورم شد که او این بگفت که گردون گردون چه دارد نهفت، که از این دو نژاده یکی شهریار، از این دو نژاده یعنی دو خاندان ایران و توران، که از این دو نژاده یکی شهریار. البته نژاده، واژه نژاده در زبان پارسی یک چم دیگری هم دارد که تازیگویان میگوین اصیل، پاک، مثلا میگوین اسب اصیل یا نمیدونم نژاد اصیل. اصیل برابر پارسیش میشود نژاده، ولی در اینجا دو تبار، دو دودمان، دو خاندان است که از این دو نژاده یکی شهریار بیاید بگیرد جهان در کنار. از این دو خاندان، خاندان ایران و توران، شهریاری پدید خواهد آمد که همون کیخسرو است، بیاید بگیرد جهان در کنار. از این دو یعنی از سیاوش و فرنگیس فرزندی زاده خواهد شد، به پادشاهی خواهد رسید و روزگار مرا و سپاه مرا و سرزمین مرا تباه خواهد کرد. به توران نماند بر و بوم و رست، کلاه من اندازد از کین نخست. رست یعنی زمین و سرزمین و کشتار. تمام سرزمین مرا ویران خواهد کرد و کلاه مرا، تاج پادشاهی مرا بر زمین خواهد افکند. چرا کشت باید درختی به دست، که برگش بود زهر و بارش کبست. کبست میویست بریخت دستنبو ولی بسیار تر. میگوید چرا من باید به دست خودم برای زندگی خودم در گلستان خودم کبست بکارم؟ چرا باید زندگی خودم رو تباه کنم؟ نمی کنم. ز کاووس و از تخم افراسیاب، چو آتش بود تیز با موج آب. ندانم به ایران گراید به مهر، وگر سوی توران کند پاک چهر. چرا بر گمان زهر باید چشید، دم مار خیره نباید کسی. بدارمش چندان که ایدر بود. بدارمش یعنی او رو تا زمانی که اینجا بود، ایدر یعنی اینجا، تا آن زمان بدارمش، نگاهش به سیاوش است، چندان که ایدر بود، مرو را به جای برادر بود. چو ایدر کند سوی ایران گذر، یعنی هنگامی که بخواهد از اینجا برود به سوی ایران، به خوبی بیارایم او را ببر. این کارا رو میکنم ولی دخترم را نمیدهم. فرستم به نیکی به نزد پدر، با نیکی او را به نزد پدرش میفرستم، چنان چون پسندت همی دادگر. خب یک بار دیگر نگاه میکنیم که میگوید تا زمانی که سیاوش مهمان ماست، او را پدروار گرامی خواهد داشت. هرگاه آبها از آسیاب افتاد و خواست به کشور خود بازگردد، او را با بهترین گرامی داشت روانه خواهم کرد، ولی دخترم را به او نخواهم کرد. بدو گفت پیران که ای شهریار، شما نگاه کنید جای پای سرنوشت را. بدو گفت پیران که ای شهریار، دلت را بدین کار رنجه مدار. کسی که از نژاد سیاوش بود، فرزندی که از تخمه سیاوش پدید آید،
خردمند و بیدار و خاموش بود. به گفت ستاره شمر مگرو ایچ، گوشی نباش برای دهان یاوه پرداز این فالگیران و قصه گویان و نمیدانم ستاره شماران. خرد گیر و کار سیاوش بسیج، گوشی برای دهان یاوه پرداز پیشگویان و ستاره شناسان مباش. خرد پیشه کن، راه درست برگزین و در فراهم آوردن زناشویی سیاوش با دخترت فرنگیست بکوش. این به سود توست، به سود کشور توست، به سود مردم هر دو سرزمین ایران و توران است. کسی که از نژاد سیاوش بود خردمند و بیدار و خاموش بود. از این دو نژاده یکی تاجور، از این دو نژاده، از این دو بیخ اصیل، از این دو تبار، از این دو خاندان، از این دو نژاده یکی تاجور بیاید برآرد به خورشید سر. فرزندی زاده خواهد شد بیاید برآرد به خورشید سر. به ایران و توران بود شهریار، پادشاه هر دو سرزمین خواهد، پادشاه ایران و توران. و شگفت‌انگیز است که تو پیران درست میگوید آنچه که درباره کیخسرو میگوید. سخن درباره کسی است که ما در آینده او را به نام کیخسرو خواهیم شناخت. به ایران و توران بود شهریار، دو کشور برآساید از کارزار. ز تخم فریدون و از کیقباد، فروزنده تر زین نباشد نژاد. یک بار دیگر ببینید، ز تخم فریدون و از کیقباد، فروزنده تر زین نباشد نژاد. باز هم هر دو مردم توران و ایران هر دو از تخمه فریدونه، یک مردم هست. دو گروه مردم نیستن، یک مردم. اگر خود جز این راز دارد سپر، نیفزایدش هم به اندیشه مهر. در برخی از نسخه ها آوردن بیفزایدش هم به اندیشه مهر که نادرست می نماید، چرا که میگوید اگر خواست سپر جز این است که من میگویم، تو با اندیشه نمیتوانی آن را دگرگون کنی. پس به راهی برو که خرد پیش پای ما میگذارد. بخواهد بودن بیگمان بودنی، نکاهد به پرهیز افسودنی. آنچه باید بشود خواهد شد، بیا آنکه ما توان پدید آوردن کمترین دگرگونی در آن را داشته باشیم. ببینید این شیوه اندیشه که به شاهنامه هم رسیده است، رنگ و بوی آیین زروانگری دارد که من و افشین در گزارش آیین مهری به گستردگی به آن پرداختیم. میگوید آنچه که شدنی باشد نمیتوان دگرگونش کرد، یعنی تن بسپاریم به سرنوشت. این یکی از رگه‌های اندیشه‌های زروانگری است که در اینجا هم آن را به روشنی می‌بینیم. نگه کن که این کار فرخ بود، ز بخت آنچه بر پرسی تو پاسخ بود. یک بار دیگر می‌خوانم، نگه کن که این کار فرخ بود، ز بخت آنچه پرسی تو پاسخ بود. به پیران چنین گفت پس شهریار، که رای تو بر بد نیاید بکار. تا کنون در همه این سالها ندیدم که اندیشه تو اندیشه نادرستی بوده باشد. هر آنچه را که تو اندیشیده ای و هر آنچه را که پیشنهاد کرده ای درست بوده است. که رای تو بر بد نیاید بکار، به فرمان و رای تو کردم سخن، تو شو هرچه باید به خوبی بکن. خودت برو، من میپذیرم. با همه آن سرسختی هایی که در آغاز سخن داشت، اکنون میگوید که بسیار خوب، چون تو را میشناسم، مرد بسیار اندیشمندی هستی و مرد دانا و خردمند و دلسوز هستی، اینجا هم کار رو به تو واگذارم. خودت برو، هر اون چرا که بایستی انجام دادن است انجام بده. دوتا گشت پیران و بردش نماز، بسی آفرین کرد و برگشت باز. دوتا گشت همون گونه که گفتم یعنی کرنش کرد، و بردش نماز یعنی او را ستود.
با گرامی داشته بسیار اون ستود و کنشکنان رفت و نزد سیاوش خرامید زود، بروبر شمرد آنچه رفته بود. بروبر شمرد یعنی به او گزارش کرد. نشستند شادان همه شب به هم، به باده بشستند جان را ز غم. افشین جان اگر پروانه بدهی سخن را در اینجا به فرجام برسانیم تا برسیم به خواستگاری فرنگیس و پیوند زناشویی آن دو با هم. اگر سخنی تا اینجا هست بگو، اگر نه سخن رو ببندیم. سپاس پدر عمر. من فقط بریم به اندیشه کنیم ببینیم که این پند این داستان چی بود، به خاطر اینکه همینجا یه جورایی بی‌عدالتی شد به جریره، همین که این همه اصرار بود که این اتفاق نیفته، ولی یعنی این هم مثلا خود افراسیاب مخالف بود، خب فرجام کارم که میدونیم چی میشه و باز دو مرتبه اصرار پیران روی این که این اتفاق بیفته. نمیدونم ولی چه پندی توش گذاشته پدر فردوسی. به باور من پندی در اینجا دنبال پند نباید بگردیم، دنبال آماج یک مرد باید بگردیم. پیران آماج او آماج بسیار بسیار ستودنی است. مردی است که خواهان آشتی است، مردی است که نمیخواهد که بیش از این خون جوانان دو سرزمین برای زمین یا برای نمیدونم آب یا کشتزارها یا برای چمنزارها و مراتع کشته بشود. میخواهد پایان بدهد. اندیشه نیکی دارد. حالا میتوانی بپرسید چرا این رو از آغاز نیندیشید؟ شاید به فکرش نرسید. برای من و تو و برای همه ما پیش آمده است که امروز کاری انجام میدهیم، پس از 10 روز میبینیم که اگر این کارا کرده بودم بهتر بود. خب دیر نشده است، میتوانم انجام بدم. آماج پیران آماجی است بسیار بسیار ستودنی. آری در این میان جریره میتوانم بگویم که گفته تازه گویان قربانی میشود، قربان میشود. جریره از او فرزندی است که فرزند بسیار بسیار نازنین، در آینده با او هم آشنا خواهیم شد، ولی سرنوشت انگره‌سار دیگری دارد. این گمان نمی کنم که بخوایم پندی از این داستان داشته باشیم. گمان می کنم باید بیشتر نگاه کنیم به آماج این مردان و این زنان. ببینید خود گلشهر مادر جریره، او چرا پایداری نکرد؟ می توانیم بپرسیم کدام مادر است که خودش برود به خواستگاری برای دامادش؟ کدام مادر می تواند چنین کند؟ ولی گلشهر می کند. چرا؟ بلکه نه جریره در اندیشه خود و خانواده خود و دختر خود است، نه پیران. هر دو این زن و شوهر، این نازنین مردان و زنان توران زمین که از نبیرگان فریدونند، هر دو چشم‌داشت دیگری دارند از جهان. آشتی، صلح میان دو ملت بزرگ ایران و توران. و اگر دختر من قربانی بشود بشه، اگر به بهای سیاه بختی دختر من ایران نجات پیدا خواهد کرد، چرا میکنم؟ خودم رو، خانوادم رو فدا میکنم، کشورم رو نجات میدم. به باور من باید از این دریچه نگاه کرد، نه با ارزش هایی که امروز در زندگانی ما روایی دارن، جریان دارن. به باور من باید اندکی دیدگاه خود را دگرگون کنیم، برگردیم با اون روزگار، اون جنگ های پایان ناپذیر، کشتار جوانان به دست یکدیگر در میدان های جنگ. اکنون یک کسی آمده است می‌بیند که در پی این رخداد که سیاوشی آمده است، شاهزاده ایرانی آمده است به کشور ما و ما میتوانیم از این دادی سپهری بیشترین بهره برداری رو کنیم برای یک آشتی همیشگی میان دو ملت. با این کار میکنیم. حالا دختر من نابود میشود؟ نابود که نمیشود، ولی هوو میآورد، دارای هوو میشود. خب بشود، یعنی بها میدهم، قربانی میدهم، این بها رو میخرم. اگر پندی هست به باور من این است، این پند این است که من و تو افشین گرامی از خواسته های خود بکاهیم برای یک ارزش والاتر. ارزش والاتر همیشه میهن است. به باور من هیچ ارزشی والاتر از میهن نیست.
این چرا؟ چون همه ما زادی اون سرزمینیم. آن چرا که داریم، من خودم رو میگویم، داوری برای کسی دیگری نمیکنم، ولی من آن چرا که دارم، گوشت و پوست و استخوان و هر اون چرا که دارم، از ایران دارم و به ایران بدهکارم. اگر باید بهایی بپردازم برای ایران، خواهم پرداخت. اگه بهای جان است، خون است، دارایی است، زندگی است، خانواده‌ام، همه را میدهم برای رهایی ایران. این آن پندی است که میتوان از این داستان برداشت. نمیدانم دلت نشست یا نه. نه راستش بخواید من قانع نمیشم، به خاطر اینکه اتفاقات خیلی بدی افتاده روی این. به نظر من هیچ چیزی، یعنی وقتی که پای عدالت میرسه آدم باید رو عدالت وایسه. اون یه خطیه که عدالت رو باید تعریف کنیم که عدالت یعنی چه. ما همون بله درسته. به هر حال اینجا میستاییم چگونه تعریف میکنیم. درسته. عدالتی که در اینجا ببینید، اگر ما بخوایم امروز رو با فردایی که گونه دیگری خواهد بود، یعنی شما نگاه میکنید به کیخسرو، اگر ما نگاهمان آنگونه باشد، خب گم میکنیم، به باور من گم میکنیم سررشته اندیشه را. در این گامه هنوز کیخسروی نیست. در این گامه هنوز جنگ‌های خونین دنباله ندارد. آماج پیران این است که جنگی نباشد. این جنگ خانمانسوز است، هر دو کشور را نابود میکنند، هر دو سرزمین، هر دو تمدن، هر دو را نابود میکنند. و کسی مرد خردمندی، حالا شما پیران را بگذارید در برابر کیکاووس. کیکاووس ایرانی است و پیران تورانی. چرا من پیاپی، نه من، خود فردوسی این کار میکنه، پیاپی جایگاه پیران را بالاتر میبرد نسبت به پادشاه خود ایران که کیکاووس. کیکاووس مردی است پست، فرومایه، بد، و پیران مردی است بزرگ، خورشیدگونه، می اندیشد. با این اندیشه آنچه میخواهد، آنچه در آرمان دارد چیزی است و آنچه که رخ میدهد چیز دیگر. ما بارها برای همه ما در زندگی این اتفاق افتاده است که با آماج انجام کار نیکی رفتیم ولی برآیند بدی داشتیم. اینجاست که من گمان میکنم اگر میگوییم عدالت رو در اینجا چگونه میبینیم؟ پیران آیا کار خوبی میکند یا کار بد؟ به باور من کار نیکی میکند، نه کار نیک بلکه کاری بسیار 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 شایان ستایش. هم پیران و هم گلشهر، هر دو. و افراسیاب هم کار نیک میکنه. افراسیاب هم در آغاز میاندیشد که این کار درست نیست، ولی سرانجام از آنجایی که باور دارد به منش و کنش پیران میگوید بسیار کن، تا کنون هرچه تو گفتی درست بوده است، از این پس هم خودت اداره کن. همه اینها رنگ و بوی نیکی دارد، رنگ و بوی بدی و خیانت پیشگی و زشتی و فرومایگی ندارد. کسی پا روی حق و عدالت نگذاشته است. تنها یک اشتباه رخ داده است. اشتباه کجاست یا لغزش؟ ای کاش پیران پیش از این که جریره را به همسری سیاوش میداد، از همون آغاز فرنگیس را میداد، کار تمام. یعنی این گرفتاری میانه من و تو، ولی گرفتاری اینجاست که البته همه رو معرفی میکند، هم دختران گرسیوز، هم دختران افراسیاب میستاید و دختر خودش شد. ولی این گزینش سیاوش است که میگوید نه، من میان این انجمنها تنها دختر تو جریره را میخواهم. و در پایان هم دیدیم که سیاوش ایستادگی میکند. ولی این پافشاری پیران است، پیران و گلشهر، این زن و شوهر بسیار بسیار نیک سرشت که من به راستی اینها رو دوست می‌دارم. من به راستی اگر که می‌خواستم برای خودم پدری آرزو داشته باشم، پدری مانند پیران آرزو می‌کردم. دادگر، نیکخواه، خواهان بهزیوی مردم، تا آنجایی که خودش رو هم فدا می‌کنه. بیش از این چه می‌شود کرد؟ ولی خب اتفاق میافتد پیشتر دختر خودش را میداد، پس از چندی به این اندیشه میافتد که نه، این درست نیست، ای کاش که اینجور می بود. حالا میخواد اون کار انجام بده. کار غیر اخلاقی هم نکرده است. ما به یاد داشته باشیم که امروز اگر ببینید
افشین بسیار گرامی، پسر خوب من، هرگز نباید با ارزش‌های کنونی پیشینیانمان را داوری کنیم. جهان امروز جهان دیگری است. ما درباره پیش از تاریخ داریم گفتگو می‌کنیم. هنوز کوروش زاده نشده است. اگر تاریخ سیاسی ما رو نگاه کنیم 2500 سال، ما درباره زمانی گفتگو می‌کنیم که هنوز کوروش زاده نشده است. تاریخ آغاز نشده است. از این رو هست که میگویم ما این بوده را نباید داشته باشیم که با دیدگاه امروزمان پیشینیانمان را داوری کنیم. نیکی ها را بیاموزیم و پند بگیریم. همین. امیدوارم به درت نشسته باشد. اگر نه سپاس. پس تا دیداری بعد. تا دیداری. بدرود.